و شما که بزرگ خانواده این بدون شما چطور میتونیم بریم؟ پسرم بهت گفتم که نمیتونم این همه دور برم، پاهم درد میگیره دیگه. آخه کی گفته راه بریم مامان بزرگ؟ من شما رو بغل میکنم. اصلا خسته نمیشین، حواسم هست. میخوایم همه با هم شام بخوریم. وای عزیزم، من 100 بار باهات میام. تو اینجوری بگی و من نیا. بریم پسرم. بریم. مامان بزرگ، داروهاتون رو خوردین؟ آره خوردم. تو چرا هنوز حاضر نشدی دختر؟ من برای چی؟ این رنگ خیلی بهت میاد. این لباسو کجا قایم کردی؟ شام میریم حاله؟ من نمیام. این مگه کجا بیرون میره؟ این که همش توی خونه است. نه خیر، من چیزی بهش نگفتم. این فردا عقد کنونشه. اگه میخواین عروس و شب قبل از عقدش از خونه بیرون ببرین من نمیتونم. من این چیزا رو قبول ندارم مامان. حاله 5 دقیقه وقت داری، برو حاضر شو. بدو. من چارقل میکنم برات. هیچی نمیشه. نگران نباش دخترم، بیا بریم. من نمیام. حاله 4 دقیقه شد. یالا برو حاضر شو. نمیخواد، ولش کن. دیر شده دیگه، بیا بریم همینجوری خوبه. بیا. نه من نمیام. من نمیام. بریم دیگه، بقیه منتظرمونم. داره دیر میشه، بقیه توی ماشین نشستن. یکم انصاف داشته باشین. در ضمن داریم یه شام میریم. آره، بریم دیگه، بفهمید. بریم. یالا تو هم توی ماشین بشین. رومی برو جلو بشین، همه جاها رو گرفتیم. نه مامان، شما بیا اینجا رو بشینین. اینجوری بهتره. بفهم. کی باورش میشه تو دختر بریتانیایی باشی؟ اینقدر بدبخت. یعنی چی؟ مگه بریتانیایی‌ها نمیتونن شانس بد داشته باشن؟ تا الان کسی همچین چیزی ندیده. همه دنیا که دست اوناست. خاله حرف منو گوش بدید. حرفم گوش بدید. لطفاً من هیچی نمیدونستم. قسم میخورم. شفق تو بگو. باور کنین من هیچی نمیدونستم. چرا نمیدونستی ها؟ چیه؟ آموزشگاه میری برای درس خوندن یا داستان گفتن؟ تو چه جور دختری هستی؟ نمیدونم مادرت چطوری بوده. آروم باش. زنموت رفتار خیلی درستی باهات داشته. باید افسارتو دستش میگرفتی. الو شفق به حرفم گوش کن. میدونم تو ازم عصبانی، ولی یه بار به حرفم گوش کن. شفق هنوزم داستانه این دختره رو گوش میدی؟ دختره دروغگو و حیله‌گره. شما هم حرفای حاله رو میشنوین مگه نه؟ چرا نشنوم؟ اون با مظلومیت ساختگیش پسر منو به دام خودش انداخته. چرا به دام افتاد؟ یعنی چی؟ خورم خودش اعتراف کرد پیش زنم بوی حاله رفته بود. خب چرا رفته بود؟ چرا توی اتاق خودتو حبس کردی؟ شفق وایسا بیا بزنم، بیرون. وایسا. لطفاً بیا بیرون. وایسا. بابات بیرون منتظرته. اون خیلی نگرانه. نکن شفق، لجبازی نکن. من بیرون نمیرم. بیرون خورم هست. نمیخوام چشمم به چشمش بیفته. چی کار میخوای بکنی دیوونه؟ اونم توی این خونه زندگی میکنه. چرا این حرفا رو میزنی؟ کاش دلم میشکست. هر اتفاقی هم میافتاد، اما غرورم نباید میشکست. تا وقتی خورم باشه من بیرون نمیام. بابای شفق، این چه حرفیه میزنی؟ این دختر حیله‌گر بوده. دختر حیله‌گر بوده یا نه؟ اما این پسر آدم نبوده، نه؟ اما این عمدن اونا رو بازی داده و احمق حسابشون کرده. به خاطر اینه که دخترم توی اتاقش گریه میکنه. خودشو توی اتاقش حبس کرده. تو تا همینجا با ما بودی جناب. الان دیگه بچه یتیم و بی‌پناهی نیستی. اون وقتا برای رضای خدا آوردمت خونم. بارو بندیلتو جمع کن و هر چه زودتر از خونم برو بیرون.
شوهر خاله لطفاً حرفای منم بشنوین. من هیچ تقصیری نداشتم. اون بابا کافیه. بیشتر از این نمیخوام حرف بزنم. تصمیم گرفته شده. لطفاً مامان من درکتون نمی کنم. به جای اینکه از من دفاع کنین و بگین من بیگناهم دارین چمدونتون رو میبندین و میرین. حضرت همه بیگناه دفاع میکنن. تو که قشنگ معلومه چقدر مقصری. حالم گفتم بریم یعنی بریم. اما چطور میتونیم بریم؟ شوهر خاله گفت و شما هم حرفشو قبول کردین؟ من از خودم غرور دارم خورم. به خاطر این کارت منو سرفکنده و خجالت زدم کردی. آبرو برام نذاشتی. خیلی نمک نشناسی. خیلی بی غیرتی. شوهر خالت با احترام زیاد منو به این خونه آورده بود. منو خواهر خودش میدونست. خیلی زیاد بهمون کمک کرد. تو رو بزرگ کرد، با سواد کرد، به این سن رسونده. حالا گفته از خونم برین بیرون، پس منم میرم. یه لحظم نمیتونم بمونم. مامان خودتون بگین این وقت شب کجا میخوایم بریم؟ مامان ببینید لطفاً اینو ولش کنین. به من گوش کنین. بذارین شب بگذره. صبح بشه بعدش وسایلمون رو جمع میکنیم و از اینجا میریم. یه جایی میریم. وسایل؟ چه وسایلی؟ تو از کدوم وسایل حرف میزنی؟ من دست خالی به این خونه اومده بودم، هیچی نداشتم. نه جایی برای موندن داشتیم، نه لباسی برای پوشیدن. این سقفو بهمون داد، وسایل داد، خونه داد، آرامش داد. برای این روز منو از چشم همه انداختیم. من نمیمونم. دارم میگم بریم یعنی بریم. اگه میای بیا. مامان حرف منو گوش بدین. مامان لطفاً. مامان شما خوبین دیگه؟ آره خوبم. تو حواست به جلوت باشه. چه نیازی بود لج کنین از خونه بریم بیرون؟ ندیدین چقدر هوا تاریک و سرده؟ اگه حالتون بد بشه چی؟ نه بابا، من چیزیم نمیشه. من خوبم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون DDTV تماشا کنید.